دوستان عزیز تقریبا یک نیم کیلو، یک کمک زیادتر از نیم کیلو. سلام دوستان عزیز، خوش آمدید با یوتیوب چینل خودتان. دوستان عزیز، امروز چون هوا سرد زمستان است، خواستم یک نوع غذای خاص مخصوص مردم سمت مشرقی که جلال آباد و لغمان و اینا هستن، یعنی غذای مشهور خود ما را به شما عزیزان نشان میدم. دوستان عزیز، نام از این غذا سبزی انداخته است و دری میگن و پشتو سبوناک میگن. دیگه چی مفته دوستان عزیز؟ دنبه گوسفند، سبزی خشک شده که شفتل میگه برش، شفتل خشک و برنج. دوستان عزیز، برنج را در آب، فقط آب خالی برنج شوله ای را در آب انداختم. ای را کمک میمونم که یکم خود نرم کنه. بعدا سبزی را باز در سرش مندازم و که تیار شد، آماده شد، پخته شد. بازمی دنبه گوسفند را در یک تخم پزی مندازم، او میشه و بعد از اینکه او شد، آب شد امی دنبه گوسفند، باز پیاز و سیر اینا را داغ میکنم، یعنی دمو مندازم که گدواد میشه، بعد سرش مندازم، بعد براتون نشون میدم که چه قسمه. ایره مردم سمت شمالی، ببخشین سمت مشرقی زیادتر در زمستان تیار میکنن چون گرم است. دیگه با ما باشین دوستان تا آخر. خب دوستان عزیز، قسمی که شما میبینین برنج خود نرم کرده، ایناله امو سبزی را هم در سرش مندازیم، سبزی خشک را. به این شکل این دوستان عزیز سبزی خشکه به این شکل بالا سرش انداختیم. ایره خوب مخلوط میکنیم با هم. این شکل اینالی یک کم نمک امرای چی میگه برش، نمک و زردچوبه، دیگه هیچ چیز نیم. روغن هیچ چیز نمندازیم. امو دنبه گوسفند را که ریزه کردم براتون نشان میدم. این دوستان عزیز میبینین. دوستان عزیز تقریبا یک نیم کیلو، یک کمک زیادتر از نیم کیلو است. این دیگه باز اینال در تخم پزی مندازیم، آب میکنیم. باز اگر کسی پیاز خوش داره پیاز مندازه، اگر نداره فقط سیر بندازین و مساله و یک کمکی زردچوبه و اینو باز سر امو شوله یا سبزی انداخته مندازیم، داغ میتیم شه، باز آماده است دیگه. دوستان عزیز، قسمی که شما میبینین اینجا 2 کلوله پیاز است و 6 تا دانه سیر و امی دنبه را انداختیم در تخم پزی که ای قاقم شوه و روغنش بیرون شوه. بیش اینجا شوله، امو برنج شوله‌ای و سبزی در حالت پخته شدن است. ای که مکمل روغنش چی شد برآمد از ایره. باز بعد از او چون کنم روغنش کم است، باز یک کم دیگه روغن هم مندازیم. با زمی پیاز و سیری که توتا کردیم بیرم دهی مندازیم، یک دو تاو میدیم، باز دهی داغ میدیم دیگه. دوستان عزیز فقط با ما باشین دیگه. جواد جان هم اینجاست، چون که خوش میه یا نیست، کرم اولین بارش است که میخوره از این. ما مردم که بسیار خوش داریم، مردم سمت مشرقی، یعنی خصوصا در فامیل ما هیچ طور نفر نیست که خوش نداشته، خصوصا بدرکم سلیمان جان جایش خالی نیست، اون بسیار خوش داره دیگه. یک کمک سبزی نگاه کردم که
یک کمی برازور باز جور کنم انشالله، اگر زنده بودم و نصیب قسمت بود. بخیر بگیرم تو تو داده میرم تا این خودش پخته شوه و روغنایش برایم. میبینیم دوستان عزیز دایی شد دیگه خلاص دیگه اینی رقم است. شما عزیزان دل فقط بیننده باشید. اینجا دیگه آبش کم است، باید آب بریزم دهش. آب کم کم بندازیم دوستان عزیز که یک دفعه خراب نشوه. آب خدا که خشک میکنه باز دوباره باز آب بندازیم. آیسته آیسته دیگه آماده میشه. بخیر خدا کنه خوشتان بیایه. و اگر می سبزی خشک و می دنبه گوسفند و این چیزا مساعد بود برتان، در دسترستون بود، حتما یک بار امتحان کنین، شما نبشین، باور کنین بسیار مزه‌دار است. بسیار مردم مشرقی یعنی ما مردم که زیاد خوش داریم. شما چون دیگه که شما جور کنین مزه میته برتان یا نه، ولی خود اگر در سمت غذایش چطور هر مردم هر کس هم غذای مخصوص چی میگه غذای مخصوص خدا خوش می داشته باشه. این چه یک هوای سرد ابری و زمستان قهر آسمان قار است، باران میباره، بسیار سرد است هوا دیگه. در این وقت میگفته از یک یوتیوبر داریم کمیل همگام میگه چی میچسبه، اینمی میچسبه. باور کنین دوستا بسیار مزه‌دار است. باش که جور کنیم باز تعزین هم کنیم باز ببینین دیگه. بخیر فقط با ما باشین هیچ جای نرین دیگه. اینی دولت آماده شدن است. بخیر همین کلش سرخ شوه باز پیاز و اینا رو داشت مندازیم سرخ میکنیم و در سر شعله خود مندازیم. فقط بیننده باشین دوستان عزیز. قسمی که شما مشاهده میکنین دنبه گوسفند مکمل آب شده، آل پیاز و همی سیر و اینا را علاوه میکنم درش دوستان عزیز. ایره یک سرخ میکنم به این شکل. یکی نال بخیر به اجازه تان سرخ شد با زیر دمی مندازیم. فقط منتظر باشین که سرخ شد. الان دوستان عزیز ببینین پیاز ما سرخ شد. قدر زیاد سرخ نمی کنیم به این شکل. ولی را میگیریم به این شکل مندازیم. ولی را گدوت میکنیم. این دوستان عزیز یام آماده شد. باش که اینجا در دیگ برتان نشان بودم. ببینین دوستان عزیز بسیار مزه‌دار چیز است. نمیفهم که اینطور یک مزه داره دیگه. بسیار مزه‌دار. دور از دلتان جای تمامی دوستا و خورا و برادرایم خالی فامیلایم زنای بیادر یازنا کلش. خب دوستان عزیز به امید از این که از این ویدیو خوشتان آمده باشه و تا این لحظات با ما بودین جهان سپاس. شما را به خداوند یکتا و یگانه میسپارم. خدا حافظ و ناصر شما عزیزان. راستی سابسکرایب کردن چینل ما را فراموش نکنین دیگه. بله تشکر. خدا حافظ.